با نام خدا سلام خود را برای مردم 8 میلیارد مردم جهان میرسانم. ما میخوایم در مورد بدبختی همه مردم دنیا بشریت صحبت کنم و کتابایی را که من نوشتیم، کتاب اولم که 900 صفحه بود و کتاب دومیم 1100 صفحه در مورد خانواده راتشیلد است. یک خانواده زایونیست است که تمام دنیا زیر سلطه از ایناست، که اول اینا اروپا را گرفتن، بعد امریکا را گرفتن و 4500 موضوع دومی ما 4500 تینک تانک های مایند کنترل و اتاق های فکر از ایناست که 2200 از اروپاست و 2203 از امریکاست و 78 تینک تانک های مایند کنترل از اسرائیل است. مجموعاً اتاقای فکر است که تینک تانک های مایند کنترل است که مردم جهان چطور اینا مایند کنترل میکنن. دیگه خانواده راتشیلد که است تا سال 1763 در دنیا وجود نداشت. بعد از سال 1763 اینا در اروپا تمام بانک های مرکزی اروپا را زیر تسلط خود گرفتن و بعد از او اینا خانواده دومی که است که دنیا زیر سلطه‌اش است، یعنی انرژی جهان زیر سلطه‌اش است، خانواده راکفلر است که 107 سال بعد در امریکا با وجود آمد. این در تاریخ 10 جنوری 1870 یعنی خانواده راتشیلد در 1763 به وجود آمد در اروپا و خانواده راکفلر در 1870 در امریکا به وجود آمد و امریکا زیر سلطه‌اش تا حال است. خانواده راتشیلد اینا یک خانواده زایونیستی است که شما اینا را اقدر نمیشناسین. بعضی کسا اینا را به نام کمیته 300 یاد میکنن و بعضی کسا به نام ایلومیناتی و ایلومیناتی اگر شما نوشته کنین تنها نمادها و سمبولای از اینا در اینترنت می آید، ولی تشریح نمیکنه که ایلومیناتی کی است یا کمیته 300 کی است. یا 313 خانواده زایونیستی است که در اروپا زندگی میکنن و تمام دنیا را زیر تسلط خود دارن، که بزرگترین از اینا خانواده راتشیلد است که در سال 1798 بانک های مرکزی اروپا را زیر تسلط خود آورد. بعد از 1763 که اینا به وجود آمد دیگه تا حال از طریق بانک های مرکزی اروپا اینا در سال 1913 یکی از اینا به نام ایولین راتشیلد رفت و امریکا را، بانک مرکزی امریکا را در سال 1913 بانک مرکزی امریکا را زیر تسلط خود آورد و اینا از طریق امریکا و اروپا و از طریق امریکا اینا تسلط بلا منازعه در تمام کشورها دارن و تمام بانک های مرکزی دنیا زیر تسلط بانک مرکزی راتشیلد است که در سوئیس است، سویزرلند، به نام BIS بانک فور اینترنشنال سیتلمنت، بانک تسویه حساب های بین المللی. و این دو بازو دارد که بازوی راستش IMF است که صندوق بین المللی پول در واشنگتن است و بازوی چپش ورلد بانک است یا بانک جهانی که هم در واشنگتن است. که از طریق از این دوتا دنیا را اینا بانک های مرکزیشان زیر تسلط دارن. و چهارمیش که تنیش است و ورلد اکونومیک فروم که مسئول از او کلاوس شواب است که مو د گریت ریست اینا با وجود آورد کلاوس شواب. دیگه این خانواده راتشیلدی خودش هیچ وقت نمیخواد که نامش برده شود در جهان یا در از طریق رسانه ها و میدیا. این از طریق نو اجنت داره که دنیا را اونها کنترل میکنه، یعنی 9 تا مزدور یا اجنت داره که برنارد لوئیس بود که او طرح نقشه بزرگ اسرائیل در سال 1984 با وجود آورد که
چطور کشورهای همسایه اسرائیل تضعیف بسازه و تجزیه بکنه، عربستان، ایران، افغانستان، سوریه را، عراق، اردن و همینطور مصر، تمام کشورهای غرب آسیا را که اونا را به نام شرقی میانه میگن. و اجنت دومیش کیس روپرت مرتاک است که او تمام بیش از 300 رسانه های دنیا زیر تسلطش است، به شمول BBC یا وایس آف امریکا، فرانس 24 یا دویچه وله و تمام میدیایی که الجزیره است، قطر است و همینطور دیگر تلویزیون های دنیا زیر تسلط از این است. این کیس روپرت مرداک است. اجنت سیومی به نام جین شارپ است که هم شما با نامش آشنایی دارین و همینطور اجنت چهارمیش که مایند کنترل در جهان پیش میبره دکتر جوزف نی است که استاد یونیورسیتی در امریکاست. دکتر جوزف نی کتابش باید شاید شما دیده باشید به نام سافت پاور یا جنگ نرم. و همینطور اجنت پنجمیش خود چی است که امی کسی که چی را به وجود آورد غیر از کیس روپرت مرداک و جین شارپ و برنارد لوئیس و همینطور جان راولینگ است که در سال 1921 اتاق فکر تینک تانک مایند کنترل در 1921 توسط به دستور خانواده راتشایلد ای با وجود آورد. اصلا اتاق فکر اولین تینک تانک یا سازمان استخباراتی از اروپا و امریکا در سال 1909 با وجود آمد که به نام MI6 بود، از لندن بود. بعد از او ای دیگر سازمان‌های استخباراتی را بعد از جنگ دوم جهانی با وجود آورد که برای کنترل مردم اروپا و امریکا که از طریق از اونا باز مردم جهان اینا زیر کنترل خود داشته باشند. با همین اساس یا پایگاه نظامی امریکا را در دنیا در تمام ممالک جهان عیار کردن، انستالیت کردن. 823 پایگاه نظامی در تمام ممالک جهان اینا دارن که از طریق از او میخواین که تمام کشورها معاملات بین المللی خود را توسط ارز دلار انجام بدن، نه با ارز خود. مثلا هر کشور که هست ارز خود باید یا پول خود را استفاده نکنه، کارنسی و دلار. کمی داستان پترو دلار از امی با وجود آمد که یعنی دلار باید استفاده شود در تمام کشورها. رئیس جمهوری که اگر بخواهد که دلار را استفاده نکنه و پول خود را او را برانداز میکنن، از بین میبرن، و مثل قذافی، صدام حسین و دیگر رئیس جمهورها مورد دیگر خود میارن امریکا. و اگر بگفت باشه دیگه باز اون امی پروژه خود اینا پیش میبرن. پایگاه نظامی امریکا امروز حتی به 900 حتی به 1000 رسیده و مردم جهان اگر میخواین که از این سلطه زاینیزم یا می خانواده راتشایلد یا امریکا نجات بیافن، هر کشور اگر میخواد آزاد شود باید اینا معاملات ارزی خود با کارنسی یا با ارز خود انجام بدن. و امروز این شده. میره اولین کشور که آغاز کرد چین بود که او آغاز کرد و همت در دهه 2000. بعد از او با تقلید از چین روسیه هم این کار آغاز کرد و دیگر کشورها هم آیسته آیسته این ایده را گرفتن که باید ما از زیر سلطه زاینیسم بین الملل یا امریکا یا اروپا ما خارج شویم. و اروپا چی داره که ما زیر تسلط از این هستیم؟ تمام انرژی ها، کسی که انرژی داره او آسیاست و دیگر کشورهای افریقا و امریکای جنوبی، ولی اونا همش زیر تسلط از ایناست. کشورهای اسلامی هستن، پادشاهایشان، رئیس جمهورایشان، مردمشان فکر میکنن که رهبرشون اموستک، در حالی که این معلومات ها را اطلاعات حکومت های از نو بر از نو نمیتن که رهبر هر مملکت اما بانک مرکزیش است و او بانک مرکزی زیر
تسلط IMF است، صندوق بین‌المللی پول که در واشنگتن است که بازوی راست امی BIS است، بانک فور اینترنشنال ساتلمنت. دیگه اینا از طریق همون نوع اجنت که یکی دیگهش به نام جورج سوروس است. جورج سوروس انقلابات رنگی که در تمام کشورها برآ انداخته بود، او از امریکا را تسلطش داره به دست خود و او جورج سوروس همی کار انجام میده. دیگه شما اگر میخواین که این آزادی را به دست بیارین، یکی تسلط اقتصادی است و یکی تسلط فرهنگی است و اینا هم بعد از اینکه MI6 و MI5 اولین میدیا یا رسانه را که یا با وجود آوردن BBC بوده که BBC را با وجود آوردن. بعد از او دیگه میدیا توسط BBC با وجود آمده. اگر شما میخواین که از زیر سلطه از اینا خارج شوین، BBC را نبینین. ما برای شما سایت هایی را معرفی میکنم که بیش از 100 سایت است، یعنی تقریبا با 500 سایت میرسه که شما میتونین او را ببینین که واقعات در مورد جهان میگن. ولی BBC یک سایت است که از طریق از او مغز شما را کنترل میکنه و یا در نظر دارن خودمی خانواده راتشیلد بعد از جنگ دوم جهانی بخصوص اینا دیزاینر را طرح کردن که برای کم کردن نفوس مردم جهان. این ما برای شما همیشه در پروگرام‌های بعدی با سورسز یا منابع معرفی میکنم که چطور تا تعداد نفوس مردم جهان اینا کم بسازن از طریق کشتن از اینا، از طریق ویروسایی که یا از طریق جنگ‌های داخلی، که چطور ما جنگ‌های داخلی را در کشورها برا بیندازیم. و این پلانا رو ما براتون تشریح میکنم در پروگرام بعدی خود که MI5 یکی MI6 است، یکی MI5 لندن از انگلستان و FBI که بعد از CIA است برای امنیت امریکا را، او را FBI میگن امنیت داخلی را، ولی امنیت داخلی انگلستان یا اروپا را او را MI5 میگن. اینا میگن امنیت ما تا وقتی می باشد که ما دیگه کشورها را ناامن نگاه کنیم. با مو خاطر اینا گفتن که باید چین ناامن باشه، روسیه باید ناامن باشه توسط مردم خودش و اینا را ما تحریک کنیم از طریق BBC رسانه ها. با مو خاطر متاسفانه کشورها مردمش BBC را میبینن و حکومت های از اینا ناآگاه هستند که برشان این معلومات بدن که شما یگانه کار را که فعلا انجام میدین میدیای انگلیس نبینین، BBC را. بعد از صدای امریکا، وایس آف امریکا یا دیگه رسانه ها به تقلید از BBC تمام برنامه را یا اخبار ماین کنترل هر روز اینا نشر میکنن تا مردم جهان هر کشور بدیایش انلارج بتن، بزرگ کنن، برشان تشریح کنن و خوبیایش دفن کنن، یعنی پنهان کنن، فرستاپن کنن. این شیوه کارشان است که چطور ما جنگ‌های داخلی را در کشورها برا بندازیم و اقلیت‌های مثلا قومی را ما قربانی کنیم علیه اقلیت‌های بزرگ. با مو خاطر اونا رو تحریک میکنن که شما حقوقتان پایمال شده که در هر کشور اونا تنش یا تنشن با وجود بیارن که خودشان هم از بین بره و اقوامی که مثلا بزرگ است اونا تضعیف شون و در بعد از اینکه هر دو طرف یک طرف نابود شد و یک طرف تضعیف، باز اینا میتونن تسلط به اون مملکت داشته باشن به نام اینکه دموکراسی یا امریکا یا اروپا. و این معلومات ما بر شما فعلا تامیج براتون دادم. در پروگرام بعدی خود انشالله معلومات های دیگر براتون تقدیم میکنم. همیشه موفق و پیروز باشین 8 میلیارد مردم جان. خدا حافظ شما.